दोस्तों امروز رئیسم پیش مصر خادم برای یک اهم और حساس موضوع است और کدزو که سده یک تاپیک گپ میزنیم और سلمانی مصر خادم چی موگه کدزمو باشین. Thank you. निर्मोदा दफा बस मर्दम गुजारिश करे कि बराए खुदा में जाए खुदा चुमाए हमें ये जो कुतम अस्सलाम वालेकुम मासूम खादिम और द यूट्यूब चैनल शुमारा खुशामदीद मुगम और इनके पास एक नौ टॉपिक है अहम टॉपिक दे मास्टर खादिम साहब कैसे कब निज़ाम चल की नामी का जिक्र याद अक्सर और इन मास्टर खादिम साहब कन्वेंट के बाद वापस के सलाह तमीम कार वजीफे को अंजाम मिलता रहो और दिशाओं में दिदा की बच्चे रेजा कैसा क्या रेजा बच्चा और मादर पदर रही वाला बड़े इस पर कदों कैसा बहुत पैसा कमाई कर दिया और गांव की कुछ करने आजरा ना लाखर और नई खराब खाली कैसा लाखरम तो हम शर्मिन साहब जैसा या लाखरी बने कि तू अल्लाह का तामीर करता नाम है खूब जिंदगी तजने में इतनी चर पैदा मनी. अस्सलाम वालेकुम मास्टर साहब. वालेकुम सलाम चवाली में सर खैरियत से कोई बखैर सर बात शुमो ते कार में गकम वाला इनमें मो बाशिन ई कार की kana और मर्दम गुजारिश ने कम कचरा या खुरजम किन मने प्लास्टिक में जी बस्ता के बेन मोर बादले हमें कितनी बनिन ये हवा का साइड बुल मबरा बिल्कुल इशार गंदगी मालूम मशा मास्टर बारे जी की आजकल पंचुतो वाला बच्चा अकाउंट इनकी माया को दौशारी माया और दबारे की चिम गिनी रची रंगा रोप में इतना तब कैसा वला गा मुगता ما دا हैदराबाद رفتم یک جای شتا بودم دیگه ولی پیش هتل जी شانیال هتل जी دیگه یک نفر پرسان کردی که کی است گفتی چیزای حاضر مردم است گفتی نه شای قومه خب بستور شای قومه گفتی نه الله خیر نداره الله خیر نداره یعنی الفاظ از بود که در حیدرآبادش مر گفت که شای قومه که الله خیر نداره जी کام گفت که مردم میگه که حاضر گفت تو خدا تو پیدا کو روزی خودم پیدا نو خودم پیدا یعنی الله خیر نداشتی نداشته حال یعنی اسپنج بدرات بود که من اینا جدید الله خیریه جدید الله خیریه بجای که بچه خو تعلیم بدی هنر یاد بدی که در آینده در هر جای سرزمین که برم هنر شه مو تعلیم چه بدر چه بخره बिल्कुल دیگه امروز صبح کسی گفتش رضا رضا بچه مادر پدرشم گفتش تا خانه شسن رضا تلفای خورایی مونه که الله خیری کنه دیگه مو قومی که بارز بو یک افتخار داشتی یک افتخار مو بود که بسیار صفای پسند مردمی اینا علمین گردی نه اینا علمین گردن ما یا من پیکنیک بنن ساده بارها دفعه نا ریکوست کرده که یار امیر پیکنیک کردن امو فاضل سامانه خبر من یک شاپر امر سرش گری که مجھے بیل مو آسانی ور بالله امی کتیت بشه ये बाद में बड़ा वजाखा बिचार गंदा मालूम है गैर अक़वाम में जमाया वो दोबारा शुमा ची फिक्रना ची तासुब में गया माने कुरान मजीद मसा मगर अल-तहूर शर्त अल-ईमान यानी सफाई निस्फ ईमान है गा एक ब्लॉगर बहुत मुकुत के सफाई निस्फ ईमान नीमान खुजाजरे है बुझाया आली खुनिया मतलब तो कोई नहीं यानी जायरा का साफ सुथरा निगाह में बरस खुद निगाह में मेरा हामिद है ना دیگه همین جمدنی خدا چی چیستی اگر جمله میدان چوک اگر شما باری نه برای مزدور کسا مزدور بگی بایی بیا باری کار کو تو مگه چند میدی تو مگه هر یک 1200 میدی تو مگه نه والا کامه خب اوگنال چیکارنن گلچه اور کولینگ را گرفته در پیشی بینظیر پول خب دو طرف اطرافا کسا حصه موشن که مردما کی از گاڑی تیر بیر موشه اوگنال سیلنا کی یاری غریب آدم امرو دیاری ازی بیچاره نه لگیده که تشاو ټیم رامین جسته بزرگ کیسه گاڑی روک کده اوره حوصله افزایی ضرور نداره و همین جا بسته همین جا تو یعنی گوشش پیش تست مایلو میشن اگو کسا گبای برای روزانه بگشره اول پرسان دا بجه چی میدی دا بجه چی میدی دا بجه چی میدی مزدوری تر بود گانه دا بجه چی میدی چند مزدوری میدی یا قالین شوی موره یا گوتشی او صاف کدوم موره این چیزا موره گوتش دیگه مزدوری نمونه خب اون موی که مردم ترس مخرامون جمعی با قربانی که داره یا نظر نیاز که داره بزرگ نه تای بقیل چه نه نار مبره خب دیگه یک جدید کسب الله خیریه
فهمیدن چای اسپنج بدروالا یا چای نه جدید الله خیریه جدید الله خیریه یا حاضر حاضر پورا آجکل زرد منخو هادی پتلون زرد جانی بچه میده پیران زرد عینکی زرد خو که به چوکای استمنا سلوک شده وره فهمیدی؟ اونا خواهر گوش اونا بور اونا کتشی قوم شما مترسه ما قوم خود نبود نه نبود برای از مشهور مگه خدا گفت مر پیدا کن روزی خودم پیدا کنم حاضر لخیر نداشت تاریخ پورا تاریخ حاضر لخیر نداشت نداشت اینا برای خدا اینا را بجای مادر پدرشی ریکوست نمو که بچای خود تلفای خور ببرین تعلیم بدین تربیت بدین کم از کم تعلیم نمیشه پیدا نکنن هنر بده هنر هنر بده الله خیر جور نکنه خدا نه خرصه در دوست کو غلط آدم اگر ما مفت گوش کو این من او گورشون بچا که یار گاڑی به دوست میدن فهمیدی کو غلط آدم اگر بال کرده نه غلط آدم چی که این خط غلط ماحول هر سر چی ایسا ماحول اگر خو انسان را خوب جوړ نه ماحول جوړ ده اگر بد جوړ نه ماحول جوړ ده این من چې کما یا می اسپن بدا دود ده هم هر قسم انسان بالکل فهمیدی این بچای شب د شاخته مشما شمار بگم امروز برای شبنان میارم مگر در آینده ای بدر خود خو بدر جامعه نمخوره باید اجتماعی سوچ داشته باشی کمی بچه را گوته شی سوچ را کی کنه این کار از کی است ماستر صاحب یاری کاری اول خوب نایک مادر پدرشی که تو از وسیله است د دنیا مایا باز می داره های مایا که نا گوته شی سوچ کنه برای من از نه فهمیده خدا می داره این کار کنه ماستر صاحب مطلب اداره یک بلو ما علی پین پوینت همونم که مامگو فلانه مامگو مو اداره قومی کسته اداره قوم کسته امونایی که گو کار کنه خدا ازدا بورقت مادر پدرت نکب ده از برای خدا متمی تلفای خور و بدبخت خواهش پرانی ریزن دلغه فهمیدی؟ و دل بروت خواه آجکل اولاتار دوزیم کنم و نبورد سپایش بایده بزده سپایش بایده بزده دل بروت میشن ده الله خیری کنه برای زو فهمیده نه خدا نخواسته اولاد چون خراب بشه हमारी एक नफर की एक चंद नफर हम इन जगह के सना गुफ्तब की आगा साहब भले मौजूद इसमें में एक वीडियो तैयार करनी कि बारमूल को आधार पार का गुफ्तर मिला वो गरीबा शिकार करनी ولا ما خمیر مگم که دخترو سر سفید ده خانه بچه سر سفید ده عاقبت چیکار میشه عاقبت اردوشی خدا نخواسته رای بد میگیره امی از برای خدا میارسی خور خرچش کم کن که مردم ثابت نه حالی گفته شی مازی پیشم گفتم مردمی که یورپ زندگی مونه اونا قرضبارو از پیشم قسم نقل کردم جی جی قرضبارو سیدی جماعه گفته چی 65 लाख रुपए या 50 लाख रुपए सोना मिल रहा है आईफोन गिफ्ट तकरीबन करोड़ 1.5 करोड़ इना कार मना فهمیدن نه کروڑ 1.5 کروڑ کار مونه دیگه او چیکار بشه آخر چی آخر چی بیادر این رواج مفته حالی او آدمی که دکانی کولا کار نه یا مزدور است یا رخشا میچلانه از نام که گوجه خزگاری موره ایبی توقعه حالی 50-60 लाख रुपए رو سویا کنه اگر 50-60 लाख रुपए تو سونا میگیری امور اگر تو بله کاربار ده بهتر زندگی تیر میتنی بهتر زندگی سونار دا خانه اشتا مگر سونار کا ہے تو چوکیداری चौकीदारी تو چوکیدار هستی یک دفعه بوبر डिजाइन चेंज को 25% करना दिगड़े 25% करना चारों तो कट कर दे सोनार ताउल को तावील तू चौकीदार चुदे बस खातिर सोना तो 12 रफ्ता में इतने अस खाना बुरशदब में इतने चारा के दूध मुबरा जी बेहतर हम ये गुते शाबे आरती सादा भी बिशार आदम आया कि दुखसाइशम गुते से में खाना आबाद करे छे बचाइशम खाना आबाद करे छे ما हमें اختلاف دارم قدم گوتش از پیشم بودم و نسلیست بودم رخت پسند بودم قدمزی مذهبی جماعت مگر یک چیز زیر ما سلوت بونم که نه دختر خورد گوتشی بسیار بی طلا بی دیگه گوتش ارزش بودن اینا بله نظریه کاربن ده مگر مو رخت پسنده مو نسلیستا نی بله نظریه کاربن صحیح قطعا نی عمل معلوم نمیشه مگر انسان چیزی که موگه ور اعتبار نکو زبان دروغ گفته میتونه البته یک کردار باطن تو ترجمانی منا و باطن چیه حال مو خبر ده که امین گرده کم نه کی مدرسه خانده دیگه خانده
یعنی نوسه میگرفته یک چای سیاه صحیح یک چای سیاه در بابش بود خالی خانهش جور کو معمولی خانهش جور کو او بر دختر اون نکاح شده بسیار خوب کده دیگه اونا بسیار خوب کار نه همین کار باید دیگه هم کنه ورنه اینمیه که مردم در گلگیت بلتستان رایه درو بالکل از گلگیت بلتستان میاره از پنجاب میاره از کراچی میاره عاقبت نسل تمام گم بشه گم میشه ها نسل تم گم بشه همین بهتر شمیه که گوتشی بچایشم در عمر عرصی رسید دخترشم در عمر عرصی رسید امیر گوتش آسان سبوک یک نکاح کنه زندگی خود تیر کنه بجای پیسه اونجا خرج نه پیسه رو برای کاروبار ده که زندگی خوب تیر کنه این ریکوست از نه به صورت دیگه بربادی ہے دیگه سوای بربادی دیگه چیز نمیگرد بربادی قوم است بالکل است صحیح نه یو دختر قوم که اگر خانه من وہ مجبور ہے کہ بس کبھی در قوم تو تاکرا مورا بالکل مورا چرا این قوم بچنا این فطری عمل انسان دیگ نیا عمر مونه بهتر هم ہے کہ مطلب نار خانه آباد کن یہ فرض است از درای اخلاقیات هر ادیان میره بگه اور آج کل ماسٹر صاحب طرح مستا کی بیوہ است یا طلاق یافتہ یا اون بار ملک والار پیدا منا تمام دیدار بالبرگ با این رفتم سه ماه مندم نه خدا که زندگی باشه نسل آینده تو خراف دو دفعه طلاق شده سه دفعه طلاق شده اون کسا پیسه دار بارملکی پیدا منا تاکہ ما بارملک بارم بارملک یک چی نیه از بعد کسا باز از دل خو یک شوی جوان بگم پورا سال نمونه که یار امی آدم نه بابا پیر است بچی کنډیشن است ها اور کسا سال نمونه زن کسا یار یامین که کو آدم ربی در خانه شاباد کنه بابا انسان خوب باشه خدا گندار سرزمین باشه انسان خوب باشه کوتیشی ما حقوق خود خمیسه است هم سیاست خمیسه است هم احترام برای مادر پدر خود را هم احترام برای مادر پدر از سیاست هم باید داشته شه بالکل هم عزت احترامی که رشته دارای زور منه هم رشته دارای زور هم احترام کو چون که گاڑی के दो पहिए हाँ एक पहिया चलेंदा नम चले गाड़ी के दो पहिए हाँ دیگه نمیه که احترام یک دیگه کنن فهمیدن دیگه نمی ارسیره نریواجای بعد که ما بین زمور اشتاق بتشی حالی او روز رسیده که بچی حاضر زن کدن نمیتونه نه صاحب اولی گرسه میتونه زن کدن میتونه بالکل که قدر مو که متار بال برده قدر رواجار بال برده مو متهم شده خلتی ہے سروجاغی ہے کلا ہے خو اور علاوه زو بسیار زیاد رواجای دیگه فالتو است پیوزی ہے فهمیدی دیگه از کجا آدم لازم نیه آدم از کجا کنه زندگی گفته شی الیبیت از مچیز رقم بود موگی بود دوسار الیبیت مگر ما دوسار الیبیت او رقم شده میتونه که ما کردار از نار اپناو کنه اگر کردار از نار اپناو نمونه مو از دین دور دینداره از مذهب دور مذهبی کردار از نار از خود نکرده نه مو فقط ماتم مونی د محرمات است مونی او جدا کی پکانے اور بریانی مسنی چیز گفتن نمیتونم بیادر اونه او چیز که است مو عمل نمونی که اماما از مو چی رنگ زندگی کرد و چی رسم و رواج کرد یک نفر ما گفتم مر گفت که یار آقا گرانی زیاد شده همزی خاطر گله لازم شده ما گفتم سید هم هستی گفتم اماما از مو که کار نکرد او که ما کسا چیزا گرانی نبود او که هم کسا چیزا میداد گندم میداد چیز میداد از این چیزا کسا نه در بدلی از این چیزا کسا حضرت فاطمه سلام علیها گلیشن بود عرصی چیزلی بود کبرایز بکران روڈ ماڈل حضرت فاطمه ہے حضرت خدیجه سلام الله علیها دیگه از بال بودم رول ماڈل تره رسمی بودم رول ماڈل تره او تمام ضرورت بود تمام ضرورت ہے اون سره تمام ضرورت شاید محدود بود علی ضرورت کم آسایش کم زیاتره شاید فهمیدن مگر نمیه که ما ریکوست منو گوته شمینا امری واجای خور آسان کنه که مردم خانه مردم آباد شنه بیراروی کم شنه اور بچای ریزه خور خیال کنن به اسپنج بدره کسا و رای نکنه بالکل که بچه خراب نشنه خوکس بال کدن ابره از بعد که تو گریه کنی چی فایده تو نه از بعد چکار دار اون تو همه تصمیم چیزا ایگنارم تب سر کنیم ماستر صاحب ایگناری چند دیکھ بار نہ کرو نه از نام نه باره پرسان کار کس نظر جدا ہے
اون چسبیده که بیاید تو خب دوستا اینجی که استنا یک چند اندوالا درو ای دیگ بارنن اور حیرت شد یار ما گفتم میخونن شاو بخالی میگن تیارنن بندوبست شاو لیکن اینا میگن از چاشته اور لاکی ایتم از 4 بجه وقت تیر باشه نه 4 شده. السلام علیکم برادر. چطور هستین؟ تمام شما جور هستین؟ چیک ٹھاک هستین برادر؟ یاری قز لیٹ شما نان گوشنه نشدین توالی شما برادر؟ رکشا والا دیگه رکشا والا کم که برابر شد نان مخوره دیگه از مون دیگه می پاسنده برادر شیروک دنمال تازه دیگه خمونی تا دیگه میشد 4 بجه میشه پیدا نان مخوره ای تا تیارشون 5 موشه دیگه. آره 5 بجه میشه دیگه بکرتا نانی شاو ما میاد دیگه. می از شاو من از شاو میشه مزی چاش میشه. بچت ها؟ بچت لیت میشه دیگه. علی مثلا نالی ما شاو 12 بجه شاو میشه. لازمی است شام نان خورده لازمی است دیگه. کاری رخشا خون میتره نه نالی صبح کی بدر میشی شش معلوم نیست چی تیم نان بخری 3 بجه 4 بجه 5 بجه صحیح. بس شاو ما متره شاو که هر تیم که برابر شد 12 بجه 1 بجه خانه رفت نو تیم مخری دیگه اسپیشال کوک شما اسپیشال آن چطور پخته منی؟ بسیار زبردست پوچه سره نه بسیار زبردست دیگه کار لگاندین دیگه. آن شما بندار کن این بیچاره هم چیم شکسته زود چیزا سخت کنه. نه یادتیه خو یا مخته. مخته دی چیزا خانم خودی کار کم نی. در خانه ما نه. آره این کسا باز همکاری اشپزه که در پالوش استاده نه این دیگه استبنیه. استبنیه دیگه جمع کسا بخی سیلبی نه دیگه سیل مونه که چکار مونن نه آره دیگه این آقا قیوم کسا خالی قد بوتل بازی تو خونجی تو خونده بین سیالوش تو خوب برادر کسا چکار او نان شده بجای رفیقا خالی دیگه اینجا میتر ماده امروز امروز ماده میتر دیگه بسیار زیاد دیگه از مادر جایش خالی دیگه نان بالکل گای انجوای باید بالکل نه جور باشین سرجی بسیار زیاد تشکر شما سلامت باشین امیتر پیکنیکا کنین خوش باشین برار ما گنجایش نان شاوم نیالی فهمیدین بسیار مهربانی شما سرجی خوش باشین جور باشین این خوی ریزه خمده دمونه ویدیو آمد دیگه خوی ساعتی شما یا بسیار خوب بسیار دوستا اینی دیم مریابات نه خالی خشک و خالی اور او جاگه هم دود بال باشه درو خدا خبر چی معامله باشه دوستا امیدوارم که ویدیو خوش اومده باشه دیگه اونمو لایک سابسکرایب جور باشین خوش باشین دوستا